پنجمین مسجد بزرگ یا هم جامع در دنیا شناخته شده. مناره های مسجد جامع شریف مثل یک سیخ گل که قط و لای میشه، همینطور لای میخورد. به تاریخ هسته 4000 سال قبل از اسلام معبدی بوده، همه ادیان مختلف. به این عقیده‌اند که کار از این مسجد هر وقت که تعطیل شه قیامت میشه. به مجرد که زلزله شد مثل که یک سر و صدای عجیبه، یک شرنگ دروازه ها به هم میخورد. چی خود ما داخل خونه حتی راه گریختن خود فراموش کردم که کجا بگریزم. به نام خداوند یکتا. سلام هموطنان عزیز، وقت همه شما بخیر باشد. در هر سرزمینی که زندگی میکنین خوش باشین، جور باشین، آرام باشین. ما به ولایت زیبای هرات هستم. جا داره که یک بار دیگر عرض تسلیت بگویم برای خانواده هایی که در چندین زلزله از 2 هفته به این طرف عزیزای خود را از دست دادن و کسایی که زخمی دارن شفای عاجل بر از اونا میخوایم. یعنی زمین هرات از 2 هفته به این طرف آرامش نداره. هم خسارات جانی داشته، هم خسارات مالی داشته. و زلزله اخیری که خیلی ها خطرناک بود، امی درست قبل که اتفاق افتاد ساعت 8:15 که ما هم خاطره ناخوش داریم ازش و خیلی ترسیدیم. باور بکنید در چند روزی که در هرات هستم زیادتر از امروز روز به این طرف حال خوش و آرام نداریم، هم در گزارش های خود هم در گپای خود. یعنی یک تراژدی تمام عیار از این ولایت. خداوند خودش رحم بکنه. ما اینمی لحظه به بزرگترین مسجد که بعضی ها میگن 3مین مسجد، بعضی ها به این باور هستند که 5مین مسجد بزرگ یا هم جامع در دنیا شناخته شده، مسجد جامع هرات. این مسجد یکی از تاریخی ترین مسجدها در افغانستان و در پهلویش 800 سال قدامت تاریخی داره. خدا کنه که در این معلومات من مشکل وجود نداشته باشه که باز من پیش شما ملامت نشم. یعنی آنقدر مساحت این مسجد بزرگ است که ایرم پرسان بکنم که در یک وقت چقدر نمازگزار میتونه که بیاید یا نماز ادا بکنن در این مسجد. منارهای خیلی بلند به گفته هراتی های ما حیوانها یا هم اتاقای خیلی بزرگ در چند سمت او سمت روبرو دست چپ در این قسمت و او قسمت دیگه هم که میبینین اتاقای خیلی بزرگ داره. اینی قسمت روبرو زیادتر تخریب شده که در او قسمت هم باز تصویرایش می داشته باشیم که امو زلزله اخیر که بسیار خطرناک بود اینجا را همچنان تخریب کرده. و جالبی است که این مسجد اینقدر نقش و نگار مقبول داره که وقتی داخل میشی دلت نمیشه که از این مسجد پس بیرون شوی. یعنی این سمت که بعد از سمت دست چپ است که تصویرایش باز میبینین که دمی چند وقت اخیر فکر میکنم ایره مرمت کاری کردن و اینجا را ساختن، دوباره بازسازیش کردن. دیگه تشویش زیاد داریم به خاطر از اینکه زلزله آخر زیادتر تخریب کرده مسجد را. چقدر خوب است که همراه خطیب صاحب مسجد هم صحبت بکنیم، کسایی که در وقت زلزله بوده، کسی خدا کنه اوار نشده باشه و در کل که منارا را بریم از نزدیک بر شما تصویر داشته باشیم و ببینیم که چقدر تخریب شده. بسیار زیاد تشکر از اینکه با ما هستین. من به داخل مسجد جامع هرات هستم. در کنار من خطیب صاحب مسجد جامع هرات هستند. میخوایم گپایی داشته باشم، اما قبل از او بیاییم که یک معرفی شویم، معرفی درست شویم همراه خطیب صاحب. تشکر از اینکه به ما وقت دادیم. بسیار تشکر. شما که
تشریف بیاوردیم و از احوال مردم هرات میخواهیم مردم افغانستان و جهان را باخبر کنیم. اسم من محمد نور است، امام و خطیب مسجد جامع بزرگ هرات هستیم. بسیار تشکر. ما خو به سلسله گزارشایی که داشتیم از مناطق که زیادتر مردم ما متضرر شده بودن، شهید دادن، زخمی دادن، با سلسله مو گزارش‌ها و موضوع دیگه که هرات را زیاد مردمش پریشان ساخته همین زلزله است. جناب خطیب صاحب، چی گذشت؟ فعلا وضعیت چی گونه است در این مسجد که مردم بدانه بفهمه؟ تخریباتش باز امروز دوستای دیگه صحبت خواد کردم، ولی گپای شما در رابطه به این چند روزه که زلزله شد پای هم از شما مشنویم. شما میفهمیم که از طریق رسانه ها جهان در این موضوع و جریان هست که زلزله های پیاپی که در این روزها در هرات به وقوع پیوست زلزله های بی پیشینه بود که بسیار زلزله های سخت تا 6.4 ریشتر درجه زلزله ها بود و بسیار وحشتناک بود و مردم ما بسیار در این زلزله ها متضرر شدند. از همین جمله که مکان ها و جاهایی که متضرر شدند یکی مسجد جامع بزرگ هرات است. خودم شاهد بودیم که می دیدیم در زلزله اول زمانی که به وقوع پیوست میناره های مسجد جامع شریف مثل یک سیخی گل که قط و لای میشه همینطور لای میخورد و اینطور دلخت و گرد و خاک از اینا بیرون میشد که حیران میمان. بسیار وحشت زیاد داشت. اما الحمدلله در مسجد جامع بزرگ هرات ما تلفات جانی نداریم. همین بسیار گپ خوشی است و نقصاناتی که به تعمیر و به بنای مسجد وارد شده او را خود شما تصویر برداری میکنیم، انشالله میفهمیم. بسیار زیاد تشکر. خوش شدیم که دیدم شما را. با عزت باشین. یک چیز دیگر هم بگوین که نماز فعلا اینجا ادا میشه؟ بله، نماز معطل نشده. 5 وقت نماز به همراه نماز جمعه حتی از قبل کرده مردم پرشورتر به نماز میایه و علاقه مردم با عبادت و به نماز خواندن زیادتر شده، چون که مردم به کاروبار و به دکان نیستند. اکثرشان از خطر زلزله به مکانها و به خانه های خود هم نرفتند. زیادتر مسلمان هستند مردم افغانستان و علاقه و عشقش به عبادت الله در این روزا بسیار زیاد شده. اگر شما در وقت نماز بیاییم میبینیم که این صحن نماز از مقتدی ها و از کسانی که به جماعت میه پر میشه. بسیار تشکر. تشکر از شما. بخیر باشید. سلام علیکم. وقت نمیگیرم. بخیر باشید. در کنار ما یکی از متوالیای همین مسجد جامع هرات هستند. امی خود یک معرفی بکنه. بسم الله الرحمن الرحیم. اسم من حاجی سید عبدالعزیز چشتی، متولی مسجد جامع بزرگ هرات است. بسیار زیاد تشکر. بخیر باشین. بیایم یک نگاه کوتاه به تاریخی مسجد داشته باشیم. مسجد جامع هرات میگن که بعضیا میگن دومین، بعضیا میگن که سیومین، بعضی ها هم میگن 5مین مسجد جامع در دنیا است. قدامت تاریخی این مسجد چقدر است؟ بسم الله الرحمن الرحیم. این مسجد جامع بزرگ هرات کو قدامت تاریخی ازی نسبت نوشته‌ای که به تاریخ هسته 4000 سال قبل از اسلام معبدی بوده، همه ادیان مختلف. به سنه 29 هجری قمری به خلافت حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه اینجا چی شده، وقتی فتح میشه و به نام مسجد جامع مسمى میشه که از اون تاریخ تا سنه 400 این یک شکل ساخته بود که به نظیر ازی به آسیا میانه نبود. بعد یک سمت ازی به چوب پوشیده بود که حریق شده بود. بعد از حریق شدن با دوباره ترمیم شد. با تایید شد که وقتی سلطان غیاث الدین غوری همین نقشه که فعلا وجود داره، این هم بالای 800 سال توسط سلطان غیاث الدین غوری این همین نقشه چی میشه و به کار شروع میشه. باز بعد از او به هر کدوم دوره خیلی چیزی کار کردن. اصلی بنیانگذار از سلطان غیاث الدین غوری بوده که همین نقشه ساخت. بسیار تشکر. چندین بار این مسجد تخریب شد، آسیب دید، باز دوباره ساخته شد، نه؟
بله یک وقتی که سال 400 حریق شده بود، نیمه مسجد چوب بود، منقش به چوب بود و هم حریق شده بود که پس ترمیم شد. بعد از او به هیچ حالتی که فعلا داره تالیت و تخریب نشده بود. از این زلزله بسیار تخریب کلانش. بخیر باشین. این قسمت هم معلوم میشه توتا و پارچه سنگ خشت گل که در اینجا افتیده. چقدر بیایم قبل از اینکه از سر تخریب گپ بزنیم، چند دانه منار داره این مسجد جامع؟ 12 دانه منار داره. 4 ایوان داره، ایوان ها بسیار بزرگ. ایوان های بسیار بزرگ، یعنی هدفتان از اینمی ایوان بله کنار چشمدید شما میبینید که تخریب شده و زلزله تکان داده اونا. صحیح. ایوان های بزرگ یعنی همی خانه های بزرگتر. خانه های بزرگتر. صحیح. در اینمی چند زلزله پای هم چقدر تخریب شده؟ کجاهایش تخریب شده؟ امی تخریب که مکمل یک تکان داده همگی. باز اونده تخریب که هست همی 4 ایوان کلانتر کی بود، اینا شگافای بسیار کلان پیدا کرده و 4 منارهای زیاد 12 مناره، یک دوتا یا 3 تا نسبتا آبادتر مونده، دیگرها همه تخریب شده. 6 تا کوبخی از بین رفته که همه پشتیگی هم چشم سر شما مشاهده میکنین، چیزی چوکو پاره سنگ و خشتی که اینجا میبینید امروز از این مناره افتاده و 4 طرف مسجد هم هستی. بسیار زیاد تشکر. اینی خشت و گل سنگ از کجا افتیده یا از منارات؟ مناره بله، مناره که میبینین به چشم سر عکس مناره هم بگیرین که همه ببینن، مسلمان دنیا همه ببینن این مسجد جامعی که این قدر کرامت داشته به این حالت رسیده. الله رحم بکنه. واقعا در پهلوی از این که شهید و زخمی داشتی زلزله ها، شهیدا را خداوند غریق رحمت بکنه، زخمی ها را شفای عاجل بده. در پهلوی از او آثارهای تاریخی ما همچنان آسیب دیده دیگه در این زلزله ها. بله بسیار زیاد آسیب دیده که خود شما شاهد هستین که این کوشی ازی بسیار معرق میگن، بسیار شکل اساس و مشکل هم دست جور میشه که هر متر ازی بالا 1 لک روپیه همین از رنگ و مصرف و چیزی میفته، به خاطر اینکه اینا معرق همه به چکش و دست جور میشه. بسیار تشکر، بخیر باشین. شما خیر ببینید. شکر که شما خوب هستید. شما الحمدلله تا فعلا خوب هستیم. باز والله عالم خدا بهتر میدونه که چیکار خواهد شد. توکل به خدا. از این به اون طرفش معلوم نیست. خوش شدیم. خدا با شما. با عزت باش. خدا و السلام علیکم. خب تشکر بیننده عزیز که با ما هستین. ما با بام مسجد جامع هرات هستم. کاکا عبدالرحیم کسی است که اینمی کار برق مسجد میکنه، یعنی برقی است به اصطلاح میانه بگیم. کاکا عبدالرحیم امروز زلزله فکر میکنم اینجا بوده، دیگه قصای زیاد برای ما و شما داره. کاکا عبدالرحیم خوب هستی؟ الحمدلله. زلزله به خیر میگذره؟ اگر روزگار است وفات هم هست به هر صورت میگذره. ما به خاطر میگم بخیر میگذره که یعنی هر دقیقه و هر ثانیه در اینجا زلزله شده میره. بله هر ثانیه در حالت وحشت مردم. خدا کنه شهید زخمی نداده باشه. دیگه الحمدلله تلفات جانی نداریم در داخل مسجد جامع شریف، ولی خسارات مالی خود شما طوری که در تصویر گرفتیم زیاد هست که حساب نمیآید. قربان بخیر باشی. چیزی فکر نمی کنم از پیش ما مانده باشه که پرسان نکرده باشیم یا از کسای دیگه که ما گپ زدیم در این مسجد؟ تو کدام چیزی ما اگر مانده باشه از خودت مشتهیم در رابطه مسجد جامع؟ اگر خواسته باشیم درباره تاریخ مسجد جامع شریف برای شما معلومات بدیم، طبقی که من در تاریخچه از این مسجد مطالعه کردم، این مسجد 5مین بنای تاریخی در سطح جهان می باشه. قراره که من در تاریخچه از این مطالعه کردم 4000 سال قبل از اسلام این بنای از شروع شده. در ابتدا معبد زردشتی‌ها بوده، زردشتی‌ها از بین رفته، باز معبد بودایی شده. در سنه 29 هجری قمری که اسلام به این سرزمین آمده در زمان حضرت عثمان غنی، ای به مسجد جامع تبدیل شده و تا فعلا هم مسجد جامع می باشه. در مسیر تاریخ تعمیرات رخ داده، یعنی مرمتکاری های زیاد شده. حتی
بعضی از عوام الناس به این عقیده‌اند که کار از این مسجد هر وقت که تعطیل شه قیامت میشه، برای از اینکه چون مساحت از این زیاده و ارتفاع از این بلنده، به اثر آفات طبیعی زیاد زیانمند میشه. به همین صورت این اکثر اوقات تعمیر مرمتکاری از این ادامه داره و کم و بیش ادامه داره. و در زمان 29 هجری که این به مسجد جامع تبدیل شده تا به فعلا هم مسجد جامع هسته، مساحت از این مسجد با همراه پارک طرف شرقی از 16 جریبه که 10 جریب مساحت پارک از این و 6 جریب هم مساحت زیربنای از این که هسته. دارای 12 گلدسته یا مناره می باشه، 480 گنبد داره که خانه دیگه اگر و در طول تاریخ به این اندازه که در این زلزله آسیب برداشته ور نداشته هیچ وقت یعنی قدر آسیب ندیده بود. آها. خب حالا خب ما جگرخون هستیم، متاثر هستیم، متاسفانه آثارهای تاریخی ما باید بسیار خوب نگهداری شود که نگهداری میشه، اما ای که پروردگار دیگه خودش میفهمه که کجا تخریب شود، کجا تخریب نشه، کی زنده باشه، کجا آباد بشه. گفته خودتان هرچی از جانب الله است. خیر باشه. این منارای هم که معلوم میشه در این سمت چند منار تخریب شده مکمل؟ در مجموع ما 12 مناره داریم در مسجد جامع شریف که در تعداد 6 تا به طرف غرب از واقع و زیادتر خساراتی هم که برداشته می طرف غرب برداشته، چون ارتفاع از این مناره ها زیادترک بوده و مناره های طرف شرق هم کم و بیش خسارات برداشته، منتها به سطحی که این مناره های طرف غرب برداشته ور نداشته. و یک علت می بوده که در حدود چند سال پیش یک مرمتکاری مناره های طرف شرق شده بوده، همون مرمتکاری شاید استحکام از اون بیشتر کرده و خسارت کمتر برداشته، کمک نجاتش داده باشه. امی زیادتر امی مناره یک اندازه است یا یک طرفش که بلند بوده تخریب؟ زیادتر امی منارهایی که زیادتر بلند بوده، مثلا این دو مناره جلو مسجد که هسته ارتفاع از اینا زیادتره و به تعقیب از بازی دو مناره طرف جاده لیلامی میگن به حساب اون طرف، اینا باز ارتفاع باز دو گوشه ارتفاعی هم کمتره، چون سیر زلزله از طرف غرب آمده به این اساس امی طرف غرب زیادتر صدمه رسانده. بسیار تشکر کاکا عبدالرحیم. از شما هم تشکر میکنم. خیلی خوشحال شدم. سلامت باشید. خیلی وقت هم از در این مسجد بباشید دیگه. تقریبا 29 سال میشه که وظیفه صوت و برق در همین مسجد خدمت مردم قرار دارم. خداوند این خدمت ما قبول کنه. به شک. کاکا عبدالرحیم، اما روزی که زلزله شد خودت همینجا بودی؟ چون من وظیفه ما داخل مسجد است، از 8 بجه که باید من سر وظیفه باشم، این زلزله هم ساعتای 9 بجه شد به حساب 9 بجه 9 بجه الی 10 بجه. بله من داخل مسجد بودم، داخل خانه بودم به حساب، داخل خانه های مسجد بودم. به مجرد که زلزله شد مثل که یک سر و صدای عجیبه، یک شرنگ دروازه ها به هم میخورد. چی خود ما داخل خونه حتی راه گریختن خود فراموش کردم که کجا بگریزم. باز زلزله قرار شد داخل صحن مسجد بودیم، زلزله تعقیبی و با داخل صحن مسجد بودیم که گلدستا هم تی فرو میرخت و کاشی ها میرخت. اینا با زلزله تعقیبی که سوم زلزله شد، باز من داخل خونه رفتم که از خونه حواله بگیرم، داخل خونه بودم که او زلزله شد، پس آمدم داخل مسجد. دیگه هر چی زلزله شده ما داخل مسجد بودیم. این هم قصه 8 و 15 دقیقه است اول که زلزله شد؟ نه روز اول. خب روز اول باز شنبه روز اول باز در 8 و 15 دقیقه کجا بودین؟ 8 و 15 دقیقه یکی دو روز پیش شد، دیروز هم یک لرزه کرد، امروز هم یک لرزه کرد. همون 8 و 15 دقیقه که زلزله شد به تعقیبی هم باز یک زلزله خفیفتری شد، باز به ساعت‌های 11 بجه و یک تکان خفیفتر داد به حساب. همون ما داخل مسجد بودیم که انمی گلدستر که می‌بینین که قبه کج شده و زیادتر ریخته، به می زلزله آخر 8 و 15 دقیقه قبه کج شده و زیادتر خاکی و داخل کاشی‌های داخل مسجد ریخته. به مرور هر زلزله تخریبات داشته و منتها هر چی که زلزله زیادتر شده تخریبات زیادتر شده. هر گذره که میایه و میره کم کم ریخته میره دیگه هر چیزا. حتی همی گلدسته که هست امو داخل خو یک ستونکی داره
که تو به پایین انو ستونی هست همون ستون رو داره، اگه همون ستون نباشه همین فعلا فرو میره. بسیار زیاد تشکر. از شما هم تشکر میکنم که زحمت کشیدیم به از دل این آسیب دیده ها یک مرهم شدیم و یک خبر گرفتین و میخواین به مردم برسانین این خبر. خدا کنه که اولا امورات ارگان های دولتی و بعدا مسلمان های جهان دست ترحم به حال این ملت آسیب دیده داشته باشه و این آبادات تاریخی ما نگذارن که به ایران بشه. بسیار تشکر. بخیر باشید. خوب شما است که دیوارایش خود چپر نشده. یک منار از پس شاید جور شود دیگه به مشکل. اگر کس توجه کنه ان شاء الله میشه. هیچ نبوده شده. حالا که یک اندازه خساره ورده شه که باید مرمت بشه. بخیر باشید. خدا نگهدار. تشکر از شما. اینی رفیقا و وطندارا را که میبینین کلشان هراتی هستن، از اینجا هستن، از هرات. ما از داخل مسجد بیرون برآمدم و از این سمتم که میبینم این طرف هم با وجود از اینکه داخل مسجد گل و سنگ و خشت ریگش ریخته بود، این طرف هم ریخته و پیاده رو هم کاملا بند کردن. کسایی که اینجا بوده همین روزی که 8:15 دقیقه زلزله شد. خب اول از کلتان تشکری میکنم، زیاد محبت میکنم. حالا این گزارشای ما رو شما میبینین؟ بله میدیدیم همیشه دوونیم و شب میدیدیم. خیلی گزارش‌های خوبی بود، انعکاس میدیم به جامعه خیلی مشکلات‌های مردم رو شما چیز میکنیم. ما خیلی خوشحال هستیم چون 2 هفته پیش ما اصلا گزارش ندیدیم چون بسیار زلزله شدید بود، نرفتیم خونه، تلویزیون ندیدیم. خانه نرفتین؟ بله تلویزیون ندیدیم، گاهی وقتا طریق یوتیوب سعی میکنیم. خیلی کم. تشکر. خوش باشین، بخیر باشین. امروز که زلزله شد همین 8:15 دقیقه شما بودین اینجا؟ بله بودیم. زیاد زلزله بسیار شدید بوده. خداوند خیر پیش کرده. می گلدستا بسیار به تمام ایراد که صدمه دید، مسجد جامع بزرگ ایراد صدمه دیده. به تمام گلدستاهای تاریخ حتی ما ایوان میگیم سه قسمت ایوان از مسجد تخریب شده. بسیار مسجد جامع شدید صدمه بزرگ دیده. اینجا از شما کسی اوگار نشده؟ از ما شکر الحمدلله اوگار نشده. برو شکر که اوگار نشده. این خب پس جور میشه. ان شاء الله اگه خداوند بخواسته اونها را جور میشه و طاقای و حیوانات جور میشه. ان شاء الله اگر خداوند بخواسته باشه دیگه متاد دولت مهم دیگه رئیس اطلاعات فرهنگ کو یک خوشنودی بداده است. گفت ما اینجا جور میکنیم ان شاء الله. دیگه ما منتظر هستیم ان شاء الله که بخیر جور شود. زنده باشیم. بسیار زیاد تشکر. گزارش ما در همینجا به پایان میرسه. وقت ما تمام است. شما چند تصویر از این بیرون مسجد ببینین که پیاده رو هم بند ساختن، کسی رو طرف نمیمونن که باز نشه زلزله شه و خدای نخواسته کسی اوگار نشه. تا فردا و یک بخش دیگه از ولایت هرات. خداوند یار و نگهدار همه ما و شما کلتان اون طرف کنه.